جناب آقای حمید رسایی، نماینده محترم تهران، ری، شمیرانات و اسلام شهر. شماره 5 رو لطفاً باز کن. شماره چند؟ شماره آقای رسایی رو باز کن لطفاً. بسم الله الرحمن الرحیم. بنده روز 16 آذر را به دانشجویان و دانشگاهیان محترم تبریک میگم. متاسفانه امروز مثل سال گذشته مراسم روز دانشجو به دلیل تنگ نظری بدون حضور تشکل‌های دانشجویی برگزار شده و فرصتی برای بیان نقطه نظرات این تشکل‌ها اختصاص داده نشده. آقای روحانی فقط خودشون سخنرانی کردند که البته باز هم به مجلس حمله کردند. چند ماه قبل هم وقتی زمان بازگشایی دانشگاه بود همین اتفاق افتاد. آقای روحانی در اونجا گفتن، اظهار تأسف کردند که چرا برنامه ریزی این جلسه به شکلی بوده که برای تشکل‌های دانشجویی وقت نذاشتن. ایشون میگن من اومده بودم دانشگاه برای شنیدن حرف دانشجویان، نه حرف زدن. خب آقای روحانی چرا امروز این تأسف دیروزتون رو جبران نکردید؟ اگر قرار آقای روحانی روز دانشجو برن دانشگاه برای کارمندا صحبت کنن، خب روز کارمند برن دانشگاه، چرا روز دانشجو میرن؟ آقای روحانی تو پیام همایش اعتدالشون میگن پیام اصلی اعتدال اینه که بگذاریم افراد حرفشون رو بزنن. امروز سخنرانی همسر شهید علی محمدی، سخنرانی آقای شریعت مداری، سخنرانی چند نفر از نمایندگان مجلس تو دانشگاه ها رو لغو کردن، از جمله سخنرانی خود بنده رو در قم لغو کردن. ایشون تو دانشگاه میگه یه اقلیتی خوشحال نیستن، برن خوشحالیشون رو جای دیگه جبران بکنن. آقای روحانی برو تو صف نونوایی تا بفهمی اون اقلیتی که خوشحال نیستن کیان و چرا خوشحال نیستن. یکی از آقای ابوترابی خدمت شما نشون دادم، من این عرضم رو تمام بکنم، یکی از آقایونی که در رسانه‌های دولتی به عنوان مشاور رئیس جمهور معرفی میشه، همکارا 30 شاخص برای جامعه زنده معرفی کرده. یکی از این 30 شاخص اینه، عین عبارت اینه، جامعه زنده است که دانمارک به شهروندان آن جامعه ویزا بدهد. چقدر خود باختگی، چقدر غرب زدگی. تقی‌زاده ملعون سرش از گور بیرون آورده، میگه دارید منو روسفید میکنید غرب زده ها، کسانی که نفوذ کردید به اسم اعتدال. این اعتدال نیست، این کاریکاتور اعتداله، این دروغه. دروغ.